زن در طول یک روز چند بار میتونه ارضا بشه؟ 1 بار، 2 بار یا بیشتر؟ به این موضوع فکر کردید که زن در طول یک روز چند بار میتونه ارضا بشه و به ارگاسم شگفت انگیز برسه؟ آیا دلیل علمی برای این موضوع وجود داره؟ باید بگم که زنها مثل مردها نیستن و این توانایی رو دارن که در یک رابطه جنسی بیش از 1 بار به ارگاسم برسن. ارگاسم چندگانه برای برخی از افراد بسیار جذاب و تعداد اونم متفاوت هستش. البته باید بدونید که تعداد ارگاسم‌ها در طول یک روز باید در حد نرمال باشه و دچار افراط هم نشید. اما سوال مهم این هست که آیا ارگاسم های چندگانه برای زنان خطرناک هست و ارگاسم در زنان چگونه رخ میده؟ شما هم نظرتون رو برای من بنویسید. ویدئوی امروز رو تا آخر ببینید تا پاسخ این سوال که زن در یک رابطه جنسی چند بار میتونه به ارگاسم شگفت انگیز برسه و آیا این کار خطرناک هست یا نه رو دریافتش بکنید. سلام، مریم هستم، یک روانشناس و مربی حرفه‌ای در آنتاریو کانادا. من ویدیوهایی رو میسازم که به شما کمک میکنه بهترین رابطه جنسی و عاطفی خودتون رو داشته باشید. من رو خوشحال میکنید ساب و لایک هایی رو که یوتیوب پاک کرده شما دوباره ساب و لایکش بکنید. پس نگاه بکنید ساب و لایکتون رو یوتیوب پاک نکرده باشه. حتما زنگوله کنارش رو هم بزنید تا اینطوری از ویدیوهای من با خبر بشید و یوتیوب به شما خبر بده و بگه بیایید ببینید دوباره چه ویدیوی جنجالی دیگه گذاشته. با من همراه باشید، همتون رو دوست دارم. ارگاسم چیست؟ ارگاسم اوج لذت و رضایت جنسی هستش که فرد بعد از نزدیکی در خودش احساس میکنه و ممکن هست با تغییرات جسمی هم همراه باشه. ارگاسم کوتاه‌ترین مرحله مقاربت میتونه باشه که بیشتر از چند ثانیه طول نمیکشه. طبق تحقیقات انجام شده به دلیل آزاد شدن ترکیبات شیمیایی در بدن رخ میده. ارگاسم میتونه به کیفیت سلامت افراد هم کمک بکنه. خوب هستش بدونید که ارضای جنسی در زنان و مردان با هم متفاوت هستش، اما در حالت کلی تغییراتی که در بدن اونها رخ میده مشابه هستش. برای مثال در بدن هر دو ابتدا میل به رابطه جنسی بیشتر میشه و سپس وضعیت بدنی اونا چیه؟ ثابت میمونه. در مرحله بعد ارگاسم رخ میده و بعد از اون بدن به وضعیت عادی خودش برمیگرده. علائم ارضا در مردان و زنان به طور متفاوتی بروز میکنه. یک تعریف قشنگ هم شما از ارگاسم برام بنویسید. احساس خودتون رو از ارگاسم بنویسید. ارگاسم در زنان چگونه رخ میده؟ هنگامی که زن به اندازه کافی تحریک میشه و میل جنسی اون افزایش پیدا میکنه، رگ‌های خونی ناحیه تناسلی او اتساع پیدا میکنن و جریان خون در اون ناحیه بیشتر از قبل میشه. این مقدار به تعداد دفعات سکس هم مربوط هستش. این موضوع باعث میشه دیواره ناحیه تناسلی مرطوب بشه و بالای واژن به حالت برآمده در بیادش. علاوه بر این ضربان قلب و تعداد تنفس زن هم افزایش پیدا میکنه و به علت افزایش جریان خون ممکن هست حجم سینه ها تا 25% هم
افزایش پیدا بکنه. در این مواقع کلیتوریس هم با تغییراتی روبرو میشه و سینه و گردن خانوما هم تغییر رنگ میکنه. در این زمان هستش که زن به ارگاسم میرسه. در هنگام اوج لذت جنسی زن نمیتونه احساس خودش رو کنترل بکنه، درست مثل لحظه‌ای که انسان عطسه میکنه و نگه داشتن اون خیلی سخت هستش. پس از ارگاسم حس آرامش خاصی وجود زن رو فرا میگیره و گاهی او رو وادار به خوابیدن و استراحت میکنه. پس از ارگاسم بدن به حالت طبیعی خودش برمیگرده و گردش خون رو در رگها به صورت عادی اون لحظه خواهیم داشت. اگر مایل بودید برام بنویسید ارگاسم در شما چه نشونه هایی رو داره. مطمئن هستم که تا اینجای ویدیو رو با من همراه بودید. اگر این ویدیو رو دوست دارید لطفاً ساب و لایک و زنگوله رو بزنید تا من متوجه علاقه شما به ویدیوها بشم. همینطور ممنون میشم یک پیام قشنگ هم برام بذارید. بریم برای ادامه ویدیو. زن در طول روز چند بار میتونه ارضا بشه؟ در رابطه جنسی تفاوت زیادی بین زن و مرد وجود داره. بالاتر اشاره کردم که زن در روز میتونه چند بار به ارگاسم برسه. دانشمندان در مورد این تحقیق کردن و متوجه شدن که میتونه 5 بار در طول روز به ارگاسم برسه. با این حال هیچ عدد مشخصی در این رابطه وجود نداره و در هر فردم متفاوت هستش. تمایل جنسی، توانایی جنسی، علایق جنسی، فانتزیای جنسی و بسیاری از عوامل دیگه هستش که میتونه اثر بذاره و زن رو به ارگاسم شگفت انگیز برسونه. همینطور تأثیرات روانی هم میتونه دخیل باشه در این قضیه. آیا همسر و یا دوست دختر شما بیش از یک بار در یک رابطه جنسی به ارگاسم شگفت انگیز رسیدن؟ برام بنویسید. ارگاسم چندگانه چیست؟ هنگامی که زن در رابطه جنسی چند بار پشت سر هم به ارگاسم میرسه و ارضا میشه، در واقع ارگاسم چندگانه رو تجربه میکنه. ارگاسم چندگانه در زنان به دنبال هم اتفاق میفته و در خلال اون زن تحریک جنسی خودشو از دست نمیده. معمولاً ارگاسم چندگانه در زنان بلافاصله یا بعد از چند دقیقه رخ میده. آیا شما ارگاسم چندگانه رو تجربه کردید؟ پیام بذارید برام. اغلب خانم‌ها ارگاسم چندگانه رو تجربه میکنن، اما تعداد کمی از مردان این توانایی رو دارن. بسیاری از مردا تصور میکنن که وقتی بعد از انزال دوباره تحریک میشن و اینطوری انزال رو تجربه میکنن، انزال دیگر رو، یعنی ارگاسم چندگانه رو دارن، در صورتی که این اتفاق نیفتاده. رابطه جنسی چند ارگاسمه برای مردان رابطه‌ایه که در میان ارگاسم ها نعوذ یا تحریک جنسی رو از دست ندید. به عبارت دیگه ارگاسم چندگانه فقط شامل ارگاسم هستش، نه انزال. تنها زمانی که بعد از آخرین ارگاسم انزال در مردان صورت میگیره میتونیم بگیم که ارگاسم چندگانه رو تجربه میکنن. چگونه بیش از یک بار به ارگاسم برسیم؟ همونطور که در بالا هم اشاره کردم، اغلب مردها پس از تجربه یک بار ارگاسم و انزال تمایلی به انجام رابطه جنسی ندارن. عموم مردان بعد از انزال نیاز زیادی به خواب دارن تا دوباره برای انجام رابطه جنسی آماده بشن، اما خانم‌ها اینطور نیستن. یعنی با توجه به اینکه یک زن چگونه و تا چه حد تحریک میشه، میتونه ارگاسم‌های مدام و یا چندگانه رو تجربه بکنه.
در حالت کلی رسیدن به ارگاسم چندگانه به زمان نیاز داره و کمی طول میکشه. آیا ارگاسم چندگانه زنان خطرناکه؟ شاید تصور بکنید که اگر چندین بار به دنبال هم به ارگاسم برسید برای بدن خطرناک باشه، اما این موضوع حقیقت نداره و ارگاسم چندگانه خطرناک نیستش، اما گاهی ممکن هست در اثر دخول زیاد در ماهیچه‌های واژن احساس درد بکنید. برای کاهش استحکاک و درد ناشی از اون میتونید از روانکننده استفاده بکنید یا کلیتوریس خودتون رو با مالش کمی تحریکش بکنید. در مورد درد در رابطه جنسی و یا خشکی واژن در ارتباط با اینها من 2 ویدئوی خیلی عالی رو ساختم. پیشنهاد میکنم بعد از این ویدئو حتما اونها رو ببینید. لینک ویدئو رو هم برای شما میذارم. دوره ریکاوری در زنان بعد از ارگاسم چقدره؟ نکته جالبی که باید به اون توجه بکنید این هست که زنان برخلاف مردان دوره ریکاوری کوتاه‌تری رو دارن. به همین دلیل اونها میتونن تعداد ارگاسم های بیشتری رو برخلاف مردها در صورت تحریک تجربه بکنن. به عبارت دیگه هنگامی که زن به ارگاسم میرسه در چند ثانیه و چند دقیقه پس از ارگاسم بدن او یک انتقال دهنده عصبی ارسال میکنه که باعث ثبات زن میشه و ممکن هستش که دوباره به ارگاسم برسه. یقین دارم تا حالا نمیدونستید که زنان توانایی دارن که ارگاسم های بیشتری رو در رابطه تجربه بکنن. ارگاسم چندگانه و زندگی جنسی شادابتر. تعداد دفعات ارگاسم چندان مهم نیستش و اونچه که در رابطه جنسی از اهمیت زیادی برخورداره لذت بردن زوجین از سکس و آرامش بعد از اون هستش. با وجود اینکه ارگاسم های چندگانه ممکنه بسیار سرگرم کننده باشه و به وسیله این روش بتونید نهایت لذت رو در رابطه جنسی خودتون تجربه بکنید، اما گاهی تجربه یک ارگاسم با کیفیت میتونه از ارگاسم چندگانه لذت بخشتر باشه. به نظر شما در یک رابطه جنسی چند بار یک زن میتونه به ارگاسم شگفت انگیز برسه؟ برام بنویسید. لطفاً سابسکرایب و لایک و یک نظر هم برای من بذارید. ویدیوی بعدی حتما شما رو میبینم. خدا حافظ همه شما.